سلام، نازنین هستم. به چنل مگافکت خوش اومدید. بیایید با هم بریم قبل‌تر از به دنیا اومدن هویدا. میخوام براتون بگم اصل و نسب هویدا به کدام خاندان قاجار برمیگرده. بریم از وقتی شروع کنیم که امیرکبیر توی حمام فین کاشان به قتل رسید. عزت‌الدوله همسر امیرکبیر که خواهر ناصرالدین شاه بود، بعد از قتل امیرکبیر 3 بار دیگه هم ازدواج کرد. میرزا کاظم خان، سید خان چرمشیر و مشیرالدوله که همسر آخر از رجال و دولتمردان عصر قاجار بود. هویدا هم از نسل مشیرالدوله بودن. مادرش بانو سرداری دختر ادیب‌السلطنه بود. پدر بزرگ هویدا وزیر دربار رضاشاه بعد از تیمورتاش و رئیس سازمان تازه تأسیس پیشاهنگی بود. هویدا در سال 1298 در تهران به دنیا اومد. درست مصادف بود با همون سالی که وثوق الدوله قرارداد ننگین 1919 رو مخفیانه با بریتانیا بست. میرزا حبیب عین الملک پدر هویدا عضو وزارت خارجه بود و برای مأموریت به شامات سوریه فرستاده میشه. زمانی که هویدا 14 ساله بود، پدرش به خاطر افتادن از شتر بعد از مدتی که بستری بود فوت میکنه. بعد از مرگ پدر، هویدا و مادر و برادرش به تهران بر نمیگردن و توی بیروت موندگار میشن و از همون کودکی به لبنان میره و در مدرسه لاییک مدرسه فرانسوی ها بود درس میخونه. به گفته خود هویدا بعد از مرگ پدر، مادرشون با سختی و کار کردن زیاد مخارج تحصیل و زندگی هویدا و برادرش رو تامین میکنه. هویدا بعد از اتمام تحصیلات متوسطه به پاریس میره و توی همون دوران جنگ شروع میشه. در فرانسه هم درس خوند و هم کار کرد تا مخارج تحصیل و زندگیشو تامین کنه. در فرانسه سختی‌های زیادی رو تحمل کرد ولی هیچ وقت شکست نمیخورد و دست از تلاش بر نمی داشت. مشکلاتو به چشم مدرسه‌ای میدید که اونو داره آماده تر میکنه. هویدا دوست داشت یا پزشک بشه یا محقق علمی، ولی برای تحقیقات علمی ریاضیش خیلی قوی نبود و برای پزشک شدن هم 7 سال زمان لازم بود که اصلا امکان مالی نداشت که این دوره طولانی و درس بخونه. طبق گفته هویدا از سفر به پاریس، کشتی ما گویی سنگین‌تر شده و در دریای آرام و صاف خود را به زحمت به جلو می‌کشاند. از دور می‌توان جزیره معروف ایف را تشخیص داد. در کتاب کریستوف از این جزیره بسیار سخن رفته است. از همین جزیره بود که پس از سالها کریستوف فرار کرد و این داستان را من در جوانی چقدر دوست داشتم. به خاطر روحیه شاعرانگی که در طول تمام زندگی داشت، توی پاریس تلاش کرد تا به صادق هدایت نزدیک شه. چندین بارم با همدیگه نامه‌نگاری کردن. توی پاریس هویدا به یه روشنفکر فرانسوی به تمام معنا تبدیل شد. هویدا اهل خواندن و مطالعه تاریخ، رمان، کتاب‌های فرانسوی و انگلیسی بود. هویدا با نویسندگان و هنرمندان و روشنفکران زیادی در ارتباط بود و با صادق چوبک و هدایت دوست صمیمی بود و با هم رفت و آمد داشتن. حتی در زمان نخست وزیری از صادق چوبک درخواست میکنه که در دفتر نخست وزیر نوشته‌هاشو از لحاظ ادبی اصلاح کنه. هویدا بعد از تمام شدن تحصیلاتش در رشته علوم سیاسی به ایران برمیگرده. در زمان بازگشت به ایران محمدرضا پهلوی شاه ایران بود. هویدا برای وزارت خارجه امتحان میده و وارد وزارت خارجه میشه، ولی بیخیال وزارت خارجه شد و به دانشگاه افسری میره و افسر میشه. به گفته خود هویدا اون دوران اصلاً هم بد نبود. خیلی هم روزای خوبی داشتن و حتی از دست محمدرضا شاه جایزه گرفتن. با کمک دوستان پدرش تونست راهی رو بره که پدرش رفته بود و خیلی زود در وزارت خارجه پیشرفت کنه و از اعضای کنسولگری ایران در اشتوتگارت آلمان بشه. همونجا با یکی از افرادی که در آینده باعث پیشرفتش میشه آشنا شد. خاندان انتظام از اون 1000 خاندانیه که از وزارت دارایی گرفته تا وزارت خارجه رو زیر سلطه خودشون دارن و سومین نفر مثلث دوستی که به جمعشون اضافه میشه حسن علی منصور نخست وزیره. در دوران کودتای 28 مرداد و در همون موقع به دفتر کمیساریایی پناهندگان سازمان ملل مأمور میشه و سالها اونجا میمونه. کودتا دوباره تکرار شد.
این بار هویدا همکار عبدالله انتظام در شرکت ملی نفت ایران شد و در کنار او مشغول به کار شد. به گفته خود هویدا در دوران خدمتش در شرکت ملی نفت ایران این فرصت رو بهش داد که مسئله را از دید عمیق‌تری بشناسه. شکی نیست که در سمت یک مدیر شرکت ملی نفت نمیتونست همه زیر و بم‌های موضوع و مطالب مربوط به نفت رو درک کنه، مخصوصاً که دسته‌بندی‌هایی در شرکت ملی نفت وجود داشت. در شرکت ملی نفت دست راست عبدالله انتظام شد. منشی مخصوص و مدیر اداری بود. حتی روزنامه‌نگاری هم می‌کرد. گروهی از شاعران و نویسندگان را با خودش همراه کرد. در خاطرات روزنامه‌نگاران اون دوران از افرادی به عنوان روشنفکران نفتی یاد می‌شد. این افراد به سفارش شرکت نفت کار فرهنگی انجام می‌دادند. از ابراهیم گلستان که در استودیو گلستان فیلم میساخت گرفته تا سعید نفیسی و ابراهیم پورداوود که در نشریه کاوش عضو هیئت تحریریه بود. گروهی از نخبگان غرب دور هم جمع شدن و کانون مترقی رو تشکیل دادن. این کانون محفلی شد برای افرادی که سودای قدرت داشتن. هدایت کننده این گروه پسر نخست وزیر سابق رفیق گرمابه و گلستان هویدا بود. اون شخص کسی نبود جز حسن علی منصور. درست منصور رهبر کانون مترقی ها بود، ولی مغز متفکر این کانون امیر عباس هویدا بود. تیم کانون مترقی ها بعدها به حزب ایران نوین تبدیل شد و مأموریتشون هم این بود که وضعیت موجود در ایران رو تغییر بدن. وقتی حسن علی منصور نخست وزیر شد، هویدا دست راست و وزیر دارایی کابینه شد. بعد از ترور منصور، هویدا به طور موقت نخست وزیر میشه، ولی در همون مدت کوتاه طوری به شاه خودش رو نشون میده و از شاه حرف شنوی داره که به طور دائم به مدت 13 سال نخست وزیر ایران شد و طولانی ترین دوران نخست وزیری مربوط به هویداست. هویدا چون سیاسی نبود باعث میشد که شاه ترسی از اون نداشته باشه. به خاطر دوران نخست وزیری مصدق، محمد رضا شاه از افراد سیاسی بیزار بود و به هیچ عنوان شخصی که با جامعه پیوند داشته باشه و بخواد قوانین رو تغییر بده و یا بخواد ارتش رو اصلاح و قدرت شاه رو کم کنه میانه خوبی نداشت و چنین وضعیتی رو قبول نمی کرد و هویدا دقیقاً همون شخصی بود که شاه میخواست و طبق اصول و قوانین شاه رفتار میکرد. هویدا همیشه یه گل ارکیده به کت وصل میکرد و در این باره خودشون گفتن خیلی گل دوست دارم و از جوانی همیشه گل روی سینم بود و از سن 16 سالگی پیپ میکشم و اصلا بعد از تصادف اتومبیلی که داشتم اجباراً باید دستم باشه چون بعضی مواقع زانوم دچار مشکل میشه. ولی پیپ و ارکیده و عصا برای کاریکاتورها مهمه. بنده هم بدم نمیاد از این استفاده کنن و برای من فرم مخصوصی در کاریکاتور پیدا میکنه. دوره جدیدی یعنی نخست وزیری هویدا شروع شد. امیر عباس هویدا نه غرور و تکبر منصور رو داشت و نه پیچیدگی های امینی. محمد رضا شاه حالا به شکل جدیدی فصل تازه‌ای از حکومت با هویدا رو رقم میزد. هویدا در خانه شخص روشنفکری بود، کتابخانه داشت و با هنرمندان در ارتباط بود، ولی در عرصه نخست وزیری خبری از این روشنفکری نبود و کاملا فرمانبر شاه بود. هر چیزی که شاه میخواست اجرا میکرد بدون هیچ گونه تاثیرگذاری برای ایجاد تغییر در مسیر آرمان‌هایی که همیشه در مورد اون حرف میزد و ادعا میکرد. خیلی‌ها فکر میکردن هویدا اون نخست وزیری میشه که اوضاع رو درست میکنه، ولی فقط دستورهای شاه رو اجرا میکرد. هویدا 2 سال بعد از نخست وزیری با لیلا نظام مافی معروف به امامی رسما ازدواج کرد. لیلا خواهر همسر دوست قدیمی هویدا حسن علی منصور بود. عبدالعزیز حاکم شامات گردنبندی به مادر هویدا هدیه داده بود و معمولاً هم هدیه‌های آل سعودی خیلی گرانبها و ارزشمند هستند. وقتی هویدا با لیلا امامی ازدواج میکنه، مادر هویدا اون گردنبند عبدالعزیز رو به لیلا هدیه میده. ازدواج لیلا و هویدا کمتر از 1 سال دوام داشت. لیلا زنی سرکش بود. با اینکه سالها قبل هویدا خواستگار او بود، اما لیلا تمایلی به ازدواج با هویدا نداشت. ولی جالب اینجاست،
بعد از قتل منصور لیلا به اروپا میره ولی وقتی که برمیگرده با هویدا ازدواج میکنه. دولت هویدا قوی نبود. هویدا در کنار شاه قرار داشت و نقش سایه یا زیردست رو برای شاه بازی میکرد. دولت هویدا نه دولت قوام بود و نه دولت مصدق که اگر ویژگی های اونا رو داشت مطمئنا نخست وزیر نمیشد. دولت هویدا دولتی ضعیف و تحت امر شاه بود. درسته هویدا پدرش یه شخص دیپلمات بود و خودش یه فرد تحصیل کرده در لبنان و اروپا بود و توی خانواده نسبتاً فرهنگی بزرگ شده و اهل کتاب و جوامع روشنفکری بود. با این وجود از لحاظ اداری مثل یک کارمند متوسط و ساده بود. درسته مثل منصور توی کانون بلند پروازی هایی داشت ولی در مقام نخست وزیری کاملا مثل یک کارمند ساده بود. در دوران نخست وزیری هویدا اتفاق جالبی رخ میده که در تاریخ تحولات ادبیات ایران نقطه عطف محسوب میشد. هویدا در حال برگزاری کنگره نویسندگان ایران بود ولی اختلاف بالا میره و نویسندگان غیر دولتی که سابقه چپ و توده‌ای داشتن کانون نویسندگان ایران رو تشکیل میدن و درخواستشون هم این بود که کتاب‌های اونا بدون سانسور چاپ بشه. طولانی شدن دوران نخست وزیری هویدا گروه مخالفان هویدا رو آچمز کرده بود. در محافل تهران اونطور که در گزارش‌های ساواک اومده شایعاتی درباره بهایی بودن هویدا در حال پخش بود. ساواک به هویدا توصیه میکنه که تظاهر به اسلام خواهی کنه. به خاطر همین هویدا به مکه و مدینه میره و لباس احرام میپوشه و در مجالس مذهبی شرکت میکنه. هویدا پدرش بهایی و مادرش مسلمان ولی هویدا علایق بهایی به صورت نوستالژیک داشت نه به صورت اعتقادی. حتی خود هویدا در زمانی که دستگیر شد در دادگاه انقلاب عنوان کرد درست از پدر من بهایی بود ولی این دلیل نمی شود من هم بهایی باشم. مادر من مسلمان و زن معتقدی است. من هم مکه مشرف شدم و زبان عربی بلدم. بارها قرآن خواندم. هویدا در دوران نخست وزیری تقریباً در سال 1349 در یک مقطع 9 وزیر بهایی در کابینه خود داشت. طبق روایت پرویز ثابتی هویدا بهایی نبود ولی پدرش بهایی بود. هویدا مسلمان و خیلی هم معتقد و پایبند بود. حتی پرویز ثابتی در گزارشی برای شاه تمام شایعات رو منعکس کردند. بین پرویز ثابتی و هویدا هیچ وقت درباره بهاییت حرفی زده نمیشد. هویدا چون در یک کشور شیعه مذهب نخست وزیر بود، برچسب بهایی بودن عنوان خیلی سنگینی بود که به هویدا نسبت داده شد. نیروهای امنیتی تلاش کردند این برچسب رو از روی هویدا بردارن. به خاطر همین گفتن در مساجد شرکت کنه و به مساجد کمک مالی کنه و سفر زیارتی به حج بره. حتی مادرش رو به حج فرستاد که بتونه خودش رو از این شایعات دور کنه. هویدا در تشکیلات بهایی شرکت نمی‌کرد ولی بهایی‌ها در محافل خصوصی میگفتن هویدا کدخدای بهاییته. اردشیر زاهدی هم توی خاطراتشون گفتن به اعلیحضرت گفتم بد نیست در یه مملکت اسلامی نخست وزیرش بهایی باشه. ایشان خندیدن و چیزی نگفتن. در اواخر دهه 40 شمسی برنامه‌های اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی کشور تغییر بزرگی میکنه. حجم بالای نقدینگی و رشد اقتصادی ایران رو وارد یه انقلاب بزرگ اقتصادی کرده بود. روابط ایران با کشورهای عربی بهبود پیدا کرده بود. تحولات داخلی و ظهور طبقه متوسط جدید در ایران همه در دوران هویدا اتفاق افتاد. هویدا در جایی حرف جالبی زد و گفت روزگاری بود که ما احتیاج به کمک داشتیم ولی هر کمک که به ما کردند زیر اون کمک تبصره‌ای نوشتن این کار را می‌کنید و این کار را نمی‌کنید ولی ما به دنیا کمک می‌کنیم، افتخار هم می‌کنیم کمک می‌کنیم ولی تبصره‌ای نمی‌گذاریم. با وجود اینکه افراد سیاسی تغییر می‌کردند ولی هویدا ثابت باقی مانده بود چون تنها کسی بود که میتونست به عنوان نماینده شاه عمل کنه نه به عنوان نخست وزیری که طبق قانون اساسی باید همه کاره می بود ولی در عمل هویدا اینطور نبود. در دوران نخست وزیری هویدا محمد رضا شاه کتاب به سوی تمدن بزرگ رو نوشت ولی به گفته هویدا شجاع الدین شفا نویسنده واقعی کتاب به سوی تمدن بزرگ بود.
در جریان پسگیری بحرین که در زمان قاجارها از ایران جدا شده بود، نمایندگان مجلس درخواست برکناری هویدا رو داشتن که محسن پزشکپور هم جز این افراد بود و در مجلس سخنرانی هم علیه هویدا داشت. به گفته محسن پزشکپور وقتی هویدا از این خبر مطلع میشه، فردای همون روز نمایندگان مجلس و نمایندگان اکثریت یعنی حزب ایران نوین رو در محل حزب دعوت به جلسه میکنه و در اون جلسه به نمایندگان توهین میکنه که چرا محسن پزشکپور رو از پشت تریبون پایین نکشیدین؟ چرا پیش دستی صندلی ها رو روی سرش خورد نکردید؟ اصلا چرا گذاشتین به صحبتش ادامه بده؟ و حتی شنیدم بعضی هاتون اشک تمساح هم ریختین. در ادامه بهشون میگه که اگه موضع گیری نکنید این امکانات رو خواهید داشت. فردای همون روز روزنامه‌های وابسته به دولت نوشتن که فراکسیون پان ایرانیست در دوره آینده تعدادشون به 30 نماینده تبدیل خواهد شد و این اتفاق برای این بود که در واقع ما مجذوب این برنامه بشیم و موضع‌گیری جدی نکنیم. از طرف هویدا به من این پیغام داده شد که شما انتحار سیاسی می‌کنید و من در پاسخ و حتی در مجلس بیان کردم که این انتحار سیاسی نیست، شهادت سیاسی است و با گذشت زمان آیندگان خواهند فهمید که من یا شما کدام یک انتحار سیاسی کرده ایم. دولت هویدا از این استعفا جان سالم به در برد و بعدها دبیرکلی حزب رستاخیز هم به هویدا رسید. حزبی که قرار بود وضعیت کشور رو سامان بده تبدیل شد به یه مشکل بزرگ. بعد از تشکیل حزب رستاخیز هویدا در قدرت رقیب پیدا کرد. حزب رستاخیز رفته رفته باعث نابودی هویدا شد، حتی با اینکه سعی داشت رکورد نخست وزیریش رو افزایش بده. شخصی به اسم جمشید آموزگار مانع این رکورد شکنی شد. توی همون حزب هویدا و آموزگار رقیب هم بودن. از همون اول دعوای هویدا و آموزگار در حزب کاملا مشخص بود. حتی ارتشبد اویسی گفتن که این حزب قرار تغییرات اساسی در چهره‌های سیاسی ایجاد کنه، چون در 10 سال گذشته فقط یه عده خاص حکومت می‌کردن و شاه دوست داره یه سری افراد جدید رو روی کار بیاره. به روایت هوشنگ نهاوندی وزیر کابینه هویدا اهل رشوه گرفتن نبود، ولی از بیت المال راحت رشوه میداد به عده‌ای از اطرافیان شاه که فاسد بودند. این موارد در مورد مرحوم هویدا تا چند سال قابل انتشار نبود. در مورد شاهدخت اشرف، شاهدخت فاطمه، شاپور علیرضا، شاپور غلامرضا، شاپور محمود رضا، هویدا سعی میکرد برای این افراد کمیسیون در قراردادها فراهم کنه و اونها رو واسطه انجام معاملاتی قرار بده که این افراد بتونن از اون محل پولی دریافت کنن. روایت‌های منتشر نشده از نوع رابطه هویدا با اعضای کابینه وجود داره که نشون میده یکی دیگه از رازهای ماندگاری هویدا نگاهش به وزرای کابینه است. هویدا فوق‌العاده نسبت به کسایی که در دولت میدرخشیدن حساس بود و سعی میکرد اونا رو جلوی شاه خراب کنه، یا از طریق افکار عمومی یا از طریق مطبوعات یا به هر طریقی که میتونست. کسانی بودند که به این ترتیب فدای هویدا شدند، افرادی مثل عبدالرضا انصاری و جواد صدر. ولی زورش به جمشید آموزگار نرسید، ولی اونو به وضعی انداخت که درخشش و جاه طلبیش تموم شه. آموزگار مدیر خوبی بود ولی مرد دوران بحران نبود. هویدا به پایان وزارتش رسیده بود. سال 13 سال آخر نخست وزیری او بود. دولت دوران ثبات شاه جای خودشو به دولت دوران گذار میده. جمشید آموزگار تنها نخست وزیر ایرانی تحصیل کرده آمریکا جایگزین هویدا شد و هویدا به وزارت دربار رسید. اگه ویدیوی زندگی علم رو دیده باشید، اونجا عنوان کردم وقتی علم به خاطر بیماری سرطان استعفا داد، هویدا به وزارت دربار رسید. کنار گذاشتن هویدا از نخست وزیری یه اقدام ناگزیر برای شاه بود، ولی روی کار آمدن آموزگار یه اشتباه بزرگ. با وضعیتی که هویدا کنار گذاشته شد، سرشکسته شد. هویدایی که در دوران نخست وزیری تشکیلات وسیعی رو ایجاد کرد، حالا به جای حقیری رسیده بود. در وزارت دربار مثل اسدالله علم نشد که با نزدیکیش به شاه
شاه در پرونده‌های مهم تاثیرگذار باشه، چون مثل دوران نخست وزیری در دربار هم مثل یک کارمند بود. هویدا در دوران وزارت تاثیر زیادی نداشت. شاه از هویدا میخواد که مقاله معروف سرخ و سیاه رو بنویسه. این نامه در دربار نوشته میشه و در نوشتن این نامه نویسندگانی با دربار همکاری داشتن. آقای فرهاد نیکوخا و یه تیم روی این مقاله کار میکنن. وقتی شاه اون رو میخونه میگه به اندازه کافی قوی نیست و به عنوان یه مقاله قوی برای مقابله با مصاحبه آیت الله خمینی با روزنامه لوموند که در نجف انجام شده آماده نشده. هویدا از لحن تند نامه راضی نبود و باز هم مثل قبل نتونست تأثیر روی شاه بذاره که این نامه میتونه خطرناک باشه. بعد از این اتفاقات از وزارت دربار هم برکنار شد و به دستور شاه و دولت ازهاری به زندان افتاد. چون اوایل انقلاب بود و تمام رسانه‌ها در احتساب بودن، کسی از بازداشت هویدا خبر نداشت. هویدا تا پیروزی انقلاب در زندان بود و از نظر روحی ضربه بدی خورده بود. در سویتش در اقامتگاه ساواک مونده بود و به خانه آیت الله طالقانی تماس گرفت که من در باغ شیان هستم، بیایید من را ببرید. گروهی از پاسداران هویدا رو به مدرسه رفاه، مقر انقلاب و اقامتگاه آقای خمینی بردن. طبقه سوم رفاه به زندان موقت تبدیل شده بود. وقتی هویدا به مدرسه رفاه رفت، گفت من حرفای زیادی دارم که میخواهم بزنم. هویدا در گفتگو با کریستیان اوکرن، خبرنگار معروف فرانسوی در همین زندان، خودش رو یه قربانی معرفی کرد. قربانی رژیمی که در اون نخست وزیر بود. وقتی خبرنگار از هویدا میپرسه که چرا شاه شخصا تصمیم گرفت شما رو زندانی کنه، در جواب گفت بروید از خود او بپرسید. من فکر میکنم او بهتر میتواند پاسخ دهد. هویدا یه بار در اسفند 57 به دادگاه برده شد و چند ساعتی هم محاکمه شد، اما به یک باره روند محاکمه او قطع و دوباره به زندان قصر تهران برگردونده شد. اسم هویدا در لیست اولیه اعدام‌ها بود. دولت بازرگان مخالف محاکمه و اعدام هویدا بود. برای مانع شدن از محاکمه و اعدام خیلی تلاش کرد، ولی مخالفان جدی داشت. گروه‌های چپ شامل حزب توده، سازمان فدایان خلق و مجاهدین خلق. صادق خلخالی اونطور که خودش گفته درهای زندان رو بسته، تلفن‌ها رو جمع کرده و داخل یخچال گذاشته و همه ورودی‌ها و خروجی‌ها رو تحت کنترل خودش درآورده. تمام روزنامه نگاران و خبرنگاران رو از زندان بیرون کرده. توی 25 دقیقه اولیه دادگاه کیفرخواست توسط دادستان خونده میشه. در دادگاه هویدا سعی میکنه خودش رو جزئی از سیستم شاه معرفی کنه و نسبت به خیلی از امور بی اطلاع بوده، ولی حرفش رو قبول نمیکنن و گفته میشه که نخست وزیر شاه بودین، مگه میشه اطلاعی نداشته باشید؟ در دادگاه هویدا هیچ چیزی رو قبول نمیکنه و میگه من تنها نخست وزیری هستم که در ایران موندم و با پای خودم به مدرسه رفاه رفتم. در مورد ترور هویدا به گفته یه سری افراد، هادی قفاری به هویدا تیراندازی کرده و از پشت یه گلوله به گردن هویدا زده و بعد از اینکه به زمین میفته افرادی که اونجا بودن به همه بدن هویدا گلوله میزنن. کسایی که در پزشک قانونی جسد هویدا رو دیدن گفتن شاید 50 یا 60 گلوله به بدنش زده بودن. به روایت 2 نفر از اعضای نهضت آزادی یعنی ابراهیم یزدی و محمد توسلی با روایتی شبیه به هم، نفر اول اسم اون فردی که تیراندازی کرده رو میگه، ولی نفر دوم با شک میگه نمیدونم. ولی قفاری گفته چنین کاری رو انجام نداده و هیچکس جز خلخالی نمیدونه هویدا رو کی کشته، چون وقتی هویدا با خلخالی بیرون میره هیچ کس رو راه ندادن. بازرگان از آیت الله خمینی نامه میگیره که فعلا هویدا رو اعدام نکنن. برادرزاده مهندس بازرگان دم در به شدت در میزنه که نامه آیت الله خمینی دستشه و برای انتقال هویدا به زندان دادگستری اومده. خلخالی متوجه میشه که اومدن و نامه آوردن، ولی اونا رو راه نمیده. اول هویدا رو ترور میکنن و بعد از اون اجازه میدن که بیان داخل و میگن دیر اومدین و همچین اتفاقی افتاده و به این شکل در بامداد 18 فروردین 1358 هویدا کشته میشه. از محل دفن هویدا کسی خبر نداره. گفته شده خواهر هویدا
جسد رو تحویل گرفته، در صورتی که هویدا خواهر نداشت. مشخص نیست که واقعا اون خانم چه کسی بوده. به گفته یه سری افراد وقتی جسد رو تحویل گرفتن از ایران خارج شدن و جسد هویدا رو به حیفا مقر بهاییت در کوه کرمل برده شده تا در کنار پدرش دفن بشه. ولی طبق گفته گروهی دیگه هویدا در تهران دفن شده. دوستان عزیز، اگه با دیدن این ویدیو با چنل من آشنا شدید لطفاً سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا از ویدیوهای جدیدم با خبر شید. و دوستان قدیمی و جدید این ویدیو رو لایک کنید و کامنت انگلیسی بذارید که حسابتون نپره. ممنون از همراهیتون.